اگه شب بخواید با پارتنرتون یه فیلم عاشقانه ببینید، چه فیلمی رو پیشنهاد میدید؟ خوش اومدید مووی دیلر. خوشحالم اینجا ایده نگاه میکنید. محسن هستم. مثل همیشه یه عشق فیلم 3 فیلم عاشقانه تو این برنامه بهتون معرفی میکنم. ولی قبل از هر چیز فکر میکنم این موضوع رو باید تقریبا تو چند تا برنامه آیندهم بگم که فیلمایی که من معرفی میکنم حتما لازم نیستش تو لیستای خاصی باشه، انتخاب منتقدین باشه، جوایز خیلی بزرگی گرفته باشه. این فیلمایی هستن که توی ژانر خودشون کمتر دیده شدن یا تو اون سالی که پخش شدن درست حسابی تبلیغ نشده، درست حسابی دیده نشدن و بعد از چند ماه از یاد همه رفتن. و این میشه که تو این طوفان فیلم‌های جدید، سریال‌های جدید، کانال‌های استریم این فیلم‌ها محو میشن. ولی نگران نباشید. مثل همیشه من نمیذارم جا مونده جا بمونه. پس سریع میریم سراغ اصل مطلب. 3 تا فیلم عاشقانه مطمئنم حالت جا میاره. One Day محصول 2011. کارگردان لون شرفیک و با بازی آن هاتوی و جیم استریجس. این فیلم بر اساس رمانی به همین اسم نوشته دیوید نیکولز ساخته شده. فیلم داستان عاشقانه یه رابطه خاص میان 2 شخصیت اصلی رو روایت میکنه. این روایت در طول 2 دهه دنبال میشه. اما با یه ایده جالب. هر سال فقط 1 روز از زندگی اونا رو میبینیم. داستان دختری باهوش و ایدئالگرا و پسری خوشگذران و بیخیال و جذاب. شیمی بازیگران فیلم خیلی خوب از آب در اومده. نقش برای آن هاتوی نوشته شده بوده و کارگردان فیلم اصلا به شخص دیگه حتی فکر نمی‌کرد. در کنارش این روایت غیرخطی داستان که هر سال فقط 1 روز از زندگی این 2 شخصیت رو نشون میده باعث شده فیلم متفاوت به نظر برسه. این فیلم برداری خوبی داره، رنگبندی گرمی داره و اون حس نوستالژی رو به بیننده منتقل میکنه. موسیقی متن فیلم با ملودیای خیلی احساسیش احساسات رو به بیننده خیلی خوب منتقل میکنه. فیلم یه پایان تاثیرگذار داره که مطمئنم غافلگیر میشید. این فیلم یه اقتباس نسبتاً وفادار به کتابه. با اینکه طرفدارای کتاب وقتی که فیلم ساخته شد یه کمی توی شبکه‌های اجتماعی راضی نبودن از پایان فیلم، ولی مطمئنم که پایان فیلم حداقل شما رو راضی میکنه. برای کسایی که تجربه عشق یا یه رابطه طولانی مدت داشتن، این فیلم میتونه تجربه فراموش نشدنی باشه. یه رابطه پایدار مهمتره یا رابطه‌ای که قلبتو به تپش بندازه. Take This Waltz محصول 2011 به کارگردانی سارا پولی. این دومین فیلم به کارگردانی سارا پولی بوده. که دراما عاشقانه با بازی میشل ویلیامز، ست روگن و لوک کربی. فیلم داستان زنی به نام مارگو با بازی میشل ویلیامز رو روایت میکنه که 5 ساله با همسرش زندگی میکنه و رابطه آنها صمیمی و دوستانه است. ولی مارگو احساس میکنه چیزی تو زندگیش کمه. حس میکنه چیزی باید تغییر کنه. این فیلم سارا پولی به موضوعی میپردازه که شاید کمتر راجبش تو فیلم‌های عاشقانه صحبت میشه. احساس نارضایتی درونی و میل به هیجان و تاثیر گذر زمان بر یک رابطه طولانی مدت، چیزیه که راجبش تو فیلم صحبت میشه. میشل ویلیامز یکی از اون بازیگرایی که به نظر من فوق‌العاده آندرریتد. با اینکه 5 بار کاندید اسکار شده ولی هنوز به حقش نرسیده. این همسر سابق هیث لجر فیلم‌های خیلی خیلی خوبی بازی کرده و تیک دیس والتز یکی از اوناست. اجرای فوق‌العاده استادانه داره و احساسات شخصیت رو به خوبی نمایش میده. ست روگن که ما اونو بیشتر تو نقشه کمدی می‌بینیم، اینجا یه نقش جدی داره. نقش همسر میشل ویلیامز رو تو این فیلم بازی میکنه و این نقش برای خود این شخصیت نوشته شده بود. یکی از نقاط قوت فیلم دیالوگایی که برای شخصیت‌ها نوشته شده. فوق‌العاده واقعی، فوق‌العاده تاثیرگذار. دقیقاً مثل کلمات محاوره‌ای که خودمون هر روز استفاده میکنیم. سارا پولی سعی کرده به جای موقعیت‌های کلیشه‌ای عاشقانه، لحظاتی رو خلق کنه که هر کسی ممکنه تو زندگی واقعیش تجربه کنه. فیلم نگاهی بالغ و واقع‌گرایانه داره به میل انسان برای تغییر و اینکه انسان چقدر تغییر میکنه و چقدر دوست داره تغییر بکنه. توی فیلم پر از رنگه. داخل خونه، اتاقها، خیابون و هر جایی که شما در شهر میبینید و پرسه میزنید و هر جایی که توی شهر دوربین پرسه میزنه پر از رنگه، پر از گرماست و این گرما توی فیلم به خوبی به تماشاگر منتقل میشه. فیلم درباره عشق، وسوسه و نارضایتی‌های درونیه و به جای پاسخ قطعی مخاطب رو وادار به فکر درباره تصمیمات احساسی و عواقب اون میکنه. بهتون پیشنهاد میدم این فیلمم از دست ندید. اگه یه روز عشق تو رو نشناسه چیکار میکنی؟ لیتل فیش محصول 2020
به کارگردانی چاد هارتیگان و بازی اولیویا کوک و جک اوکانل. این کارگردان قبل از این فیلم مهمی نداشت و بعد از اونم هنوز تا جایی که من میدونم فیلم مهمی نساخته. این فیلم تو بحبوحه کرونا پخش شد و منم اتفاقی باش مواجه شدم و دلمو برد. اولیویا کوک که الان بازیگر مشهوری شده با بازی در نقش پرنسس هایتاور تو سریال هاوس آف دراگون و جک اوکانل هم تو چند تا فیلم اکشن ازش بازی خوب دیدیم، ولی فکر میکنم اینجا یکی از اون بازی تاثیرگذار خودشو داشته. داستان فیلم تو دنیاییه که بیماری نادر باعث شده مردم کم کم خاطراتشون رو از دست بدن. اما و جود با بازی اولیویا کوک و جک اوکانل تلاش میکنن عشقشون رو زنده نگه دارن تا وقتی که جود کم کم فراموش میکنه که کیه و اما رو نمیشناسه. مثل فیلم قبلی شیمی این دو بازیگرم به خوبی از کار در اومده. اولیویا کوک ترکیبی از عشق و استیصال رو به خوبی به نمایش میذاره و جک اوکانل هم به زیبایی مراحل مختلف از دست دادن حافظه رو به ما نشون میده. روایت غیر خطی باعث میشه بیننده هم مثل شخصیت‌ها در خاطرات غرق بشه. سکانسایی که بین گذشته و حال جابجا میشن تأثیر خیلی عمیقی میذارن. فیلمبرداری این فیلم هم فوق‌العاده زیباست. با رنگ‌های ملایم یه حس نوستالژیک به شما میده. موسیقی فیلم خیلی آروم و یه فضای غم‌انگیز داره. و حس مالی خولیایی که تو کل فیلم جریان داره شما رو درگیر خودش میکنه. فیلم به جای تمرکز به جنبه‌های علمی بیماری به روی تأثیر اون روی روابط انسانی و عشق تمرکز داره. چرا این فیلم کمتر دیده شد؟ یکی از نکاتش زمان نامناسب اکرانش بود. فیلم تو بحبوحه کرونا بین سال 2021 اکران شد که توی اون زمان با توجه به داستان فیلم کی حوصله اینجور فیلم‌ها رو داشت. یکی دیگه از نکاتی که باعث دیده نشدن فیلم شد نداشتن بودجه تبلیغاتی قوی بود و همچنین بازیگرایی که ای لیست باشن، یعنی بازیگرایی که بیشتر شناخته شده باشن. این دو بازیگر کارشون خیلی خوبه ولی تو اون زمان انقدر معروف نبودن. به علاوه فضای احساسی و سنگین فیلم که توی اون زمان خریدار نداشت. در کل فیلم عاشقانه تلخ و دردناکه که با بازی خیلی خوب بازیگرا و کارگردانی چاد هارتیگان فیلم رو به یه اثر موندگار تبدیل کنه. فیلم بعد از پخش تو سرویس‌های استریم خیلی بیشتر دیده شد، ولی نه اونجوری که باید و شاید. اگر به من بگید تو دوران پاندمی فقط چند تا فیلم معرفی کن، قطعاً لیتل فیش یکی از اوناست. خب این هم 3 تا فیلم عاشقانه. امیدوارم برای همه سلیقه‌ها یه فیلم پیدا شده باشه. مثل همیشه منتظر کامنتاتون هستم. اگر دوست داشتید سابسکرایب کنید و لایک کنید و اگر میخواید از ویدیوهای دیگه منم باخبر بشید این زنگوله رو بزنید. ممنونتون.